باز هم نیروی برق در تاجیکستان نیست. امسال حتی در بعضی از بیمارستان‌ها در ناحیه برق خاموش می شود. شرکت برق تاجیک و متصدیان تقسیم برق میگویند سبب تعمیر شبکه‌ها و آمادگی به زمستان بوده است. اما ساکنان تاجران میگویند بی نیروی برق زندگی، تجارت، تحصیلشان مشکل می شود و یا ضرر می بینند. سلام، در برنامه امروزه گپی آزاد در همین باره صحبت میکنیم. چرا با وجود وعده‌های پی در همه مقامات در تاجیکستان کمبود نیروی برق رفع نمی شود؟ ما به شرکت برق تاجیک نامه رسمی فرستادیم تا یک نمایندش در برنامه گپی آزاد شرکت کند، اما آنها در نامه جوابی رسمیشون به ما گفتند که در جنبه 30 سال با خبرنگاران صحبت میکنند و آن وقت به سالها پاسخ میدهند و نمایندهشون به استودیو ما نیامد. حالا برای صحبت در این موضوع سید جعفر عثمانزاده وکیل مجلس نمایندگان و رئیس حزب دموکراتی و میر حسین نظریف محقق پژوهشگاه فیزیک و رئیس جنای حزب سوسیالیستی را دعوت نمودیم. خوش آمدید به برنامه ما. جناب عثمانزاده، شما وکیل پارلمان هستید و واقعا در شهر زندگی میکنید و همیشه برق دارید، اما انتخاب کنندگان شما چی؟ در دهات در ساعتهای معین برق میگیرند؟ چرا نه؟ هر سال همین حالت تکرار می شود. مرحمت، نظر شما. یکی از سبب‌هایی که با برق پورا تامین نیستیم، یعنی این همون است که ما در حلقه تامین برقی که در دوره شوروی بودیم در اون نیستیم، یعنی مستقل هستیم. دولت باید خودش باید تامین کند و در این موسم از بس که مثلا در تیر ماه بارانگری نیست و هوا نامعلوم است که در زمستون چقدر بارش می شود، خب و همون پیریخ‌ها و آبشوی برق‌ها تا موسم بهار چقدر آب در نیروگاه‌های آبی برقی جمع می شود، احتمالیت هست که اگر ما چنین صرف کنیم در قسم فوریه سرشوی مارت قریب که به برق بمانیم، یعنی به آب بمانند. برای همین دیگر این است که مثلا در موسم تابستان بعضی همون تجهیزات‌های تکنیکی ترانسفورماتور و دیگر اسباب‌های هستند که مردم با برق تامین میکنند، تقسیم میکنند برق. خب اونو باید که تعمیر شوند. درست است که یک قسم اینا تعمیر میشوند، خب یک قسم دیگر است البته با سبب اون که آب جمع شود و ما یک ذخیره داشته باشیم برای مثلا موسم زمستان که نمیدونم زمستان چه خیلی میشود، برق در بعضی جاها نیست. البته جناب عثمانزاده، خواهش میکنم شما به سوال ما پاسخ دهید. چرا پارلمان نماینده شرکت برق تاجیک را دعوت نمی کنند و با آنها این مسئله را که سال در میان تکرار می شود در میان گذارند؟ چرا؟ مثلا من 7 سال است که در پارلمان هستم. در مدت 7 سال نباشد اگر یک 10 بار نماینده شرکت برق تاجیک رو خب با حضورش در این موضوع و علاقه‌داری در موضوع تامین برق مردم خب دعوت کردند و ببینید مردم بسیار شکایت میکنند، انتخاب کننده ها شکایت میکنند. این موضوع نیست که اینا پوشیده بماند و ما اینا مد نظر کنیم و از شرکت برق تاجیک طلب نکنیم. در این موضوع صحبت ما کردیم. تشکر. جناب میر حسین نظریف، نظر شما چی است؟ شما به حرفای عثمانزاده راضی هستید؟ البته تا اندازه من گمان میکنم که با حکومت تاجیکستان امکان پذیر شد که طی سالهای صلح استقلالی یک چند نیروگاه‌های برقی آب را به کار دارد. به این نیروگاه ها دو نیروگاهی که در شاخوب دره وخش مثلا بنیاد شدن، سنگتوده یک، سنگتوده دو اگریگات نیروگاه برقی آبی روغن به استفاده داده شد و اخیراً در شهر دوشنبه نیروگاه علاوه برقی فعالیت میکند، کار میکند. در این شبانه روز در سال جاری حدود 21 میلیارد کیلووات ساعت نیروی برق استحصال می شود که این برای تامین کردن اهالی و کارخانه‌های صنعتی مملکت پررای کفایت می کند. اما با اون بهانه‌ای که برق تاجیک پیش آورده است که گویا که زیر ایستگاه ها تعمیر می شود و با این سبب آنها محدودیت به برق وارد کردن راضی بودن نمیتوانم. برای همین گمان میکنم که سبب در دیگر چی است. شاید که این سبب در تجارت برق باشد، در تجارت برق یعنی فروش برق به کشورهای دیگر باشد، چون وضع اقتصادی مملکت چندان
برای مثلا خانه گردن حل کردن مسائل اجتماعی چنان موافق نیست. احتمال که یک مقدار نیروی برق خارج کشور به فروش ببرند تا که بودجه مملکت کمی غنی‌تر گردد. ببینید، حالا برگردیم باز به همون سوال پیشمون. آیا پارلمان در واقع مسئله را جدی میگیرد یا اهمیت میدهد یا نه؟ به این سوال میخواستم شما نظرتون رو میگفتید. شما خوب میدونید که پارلمان مملکت از حکومت وابستگی خیلی جدی دارد. یعنی آنها مستقلیت کمتر دارند و پیش شد نمیتوانند که مسئله که مثلا با مردم ضرور است، یعنی تامین کردن اهالی با برق نهایت ضرور است، چندان سهم ورزند. اینجا برادر اسموزاده گفتن که البته آنها دعوت کردن نماینده های برق تاجیک با آنها یک صحبتی کردن، شاید تا حدی مثلا گفتار اون کس واقع بینانه باشد، ولی گمان میکنم که گپ اصلا در دیگر جا است، در آن است که نمایندگان برق تاجیک واقعیت حال را نمیخواهند به مردم پیشنهاد نمایند. حالا ببینید، شما درباره فروش برق حرف زدید. من حالا خبری که همین حالا به دست ما رسید میخوام برایتون کوتاه بگویم. یعنی تاجیکستان سال جاری از حساب فروش برق به کشورهای همسایه حدود 90 میلیون دلار فایده گرفته است و این برق را به ازبکستان و افغانستان اصلا به فروش میگذارد. و ببینید، یعنی که کشورهای ازبکستان و افغانستان تلاش میکنن که در این فصل سرما برای اهالیشون برق بگیرند و اهالیشون رو تامین کنند، اما تاجیکستان در این شب روزی که خیلی مهم است به بیرون میفروشد. به این مسئله شما چی میگید جناب عثمان زاده؟ ببینید، امروز فروش برق به قرقیزستان مثلا با سبب هایی که در داخل دولت تنقیصی میکشید منع شده است. این چنین ما سازشنامه با دولت افغانستان داشتیم. با سبب های معلوم در اینجا فروش برق در یک سطح معین کاهش یافته است و یک چیز دیگر در نظر گرفتن در کار که البته ما بسیار وقت همین حساب میکنیم که ما روغون ساختیم و همون یک دو اگریگات میتواند که خب همه کمبودی ما رو پوش کند، ولی در نظر نمیگیریم که این گیس تازه ساختن. یعنی کمبودی های تکنیکی و پروفیلاکتیکای کاری طرزی مثلا کاری نیروی آبی برق روغون در سطح معین اون یک طرز خچه دارد. یعنی بعضی وقت می شود که ویا میکشن، بعضی وقت میپوشن و بعد یک زمین جنبوی حتی کوتاه هم تغییرات هایی که در اون داخلی نقب هست، در اونجا زیاده از 40 کیلومتر در داخل کو نقب است و البته با مطابق طلبات زمانه اونا ساخته شدند، ولی هر یک زمین جنبی میتواند یک تغییرات در اونجا وارد کند. ما مثلا نیروی آبی برقی روغون تا آخر رو نساختیم و اون جای بست آب هم تا آخر اون زینه چینکی آخر نگرفته است. ببینید، حالا شما رو دعوت میکنم برای فرصتی که حالا رسیده است، یعنی نظری مردم عادی رو میخوایم ببینیم که تاثیر بی‌برقی تا کجا به زندگی اونها اثر گذاشته است و بس ثبت ما رو ادامه میدیم. برام 5-6 گس کردای ایور برای کی کردگی پلیدک برق میتیم ای هیچ کم چی نستیم دو دستیم اومده با میگیرند این نمیتین میتیم همه رو میتیم نکی بتیان خوی برقه ای خدمونای این روغون در تیفوگمون گسی نولک در تیفوگمون نداریم برق چی کار کنیم؟ اینا بچه ها ای مکتب بیاین شب درس کردن در کار تاریکی کجا رو کی را ارزاد کنیم؟ مثال گپ ما را کی گوش میگیره؟ ما گوده که مایده داریم نه یک نیم هشید در گواره چه خیلی کنیم کمرم 3000 خریدیم میرسه نمیرسه یک تا ده پیش ده خونه پیشکل اون میکنیم چون هزیم آوردگیم در همین علایو رفسه مثلا سوید باشه در خونه هم اوقات کرده خونه هم گرم میکنیم، مثلا دخوفکا گیرو میکنیم اوقات میکنیم در خونه هم گرمک، مثلا گودکو تلویزیون تماشا در خونه گرمک وقتش درسشون تعیین میکنن، وقت شب خوب میرن، وقت شب خسته مکتب میرن، بیچاره اوقات سر نمیکنن، روزانه که سوید نیست در کوچه میگردن، شبونه میان اوقات نخورده خوبشو میبرن، بو ساعت سوید اومد ساعت 5 میخیزونیم ویو میخیزن درسش نمیکنن چلا پلا بعد میخیزن بو مکتب میرن.
جناب عثمانزاده شما همچون وکیل پارلمان به این حرفای مردم چی نظر دارید مرحبا؟ ببینید مردم حق دارد از کدام طبقه که نباشد فکر و اندیشه خودش بیان کنند ولی خوب میشه که متخصصان دیگر هم جلب میشید برای گرفتن پاسخ سبب و این حالت ها. دیگر اینکه در نظر بگیرید که ما در 30 سال استقلالیت چقدر کارخانه ها ساختیم. بعضی کارخانه ها هستند که آنها مثلا در 24 ساعت باید برق بگیرن، از جمله بیمارخانه ها و بعضی چیزهای حربی سرحدی و دیگر. مثلا در یگان بیمارخانه و یا چیزهایی که به حربی دیگر وابسته است خطای سرخ گذرانده شده است، اونها را نمیکشند، ممکن نیست مثلا به یک کشتن. خب دیگر اینکه مردم اگر ما در یک مقایسه بگیریم پیشتر یک خلدلنیک یک تلویزیون داشت، حاضر منبع استفاده کنی برق خیلی مثلا در شهر در ناحیه در دیگر از تلفن سر کرده تا چای جوشان تا دیگر تمامش خیلی زیاد است. لیکن ببینید پهلوهای دیگری اساسی هست که اینا باید برق تاجیک باید که پاسخ بدهد. من نمیتونم پشتیبانی از این مشکلات که برق تاجیک مثلا در اینجا پیدا شده است با سبب مثلا کمبودی کاری برق تاجیک است و یگان متخصص است و یگان پهلوی دیگر است. خب از چی بگیم از تنیوایی من در اینجا حساب بود بتیم. لیکن من همین رو میگم چون وکیل که ما هر یک درخواست مشکلاتی که به پارلمان وارد می شود اونو در سطح قانون میبینیم، نماینده را دعوت میکنیم و اون معلوماتی که به ما دادن اساسا همین است. یعنی یکم کار پروفیلاکتی تکنیکی، دوم تئوری به زمستان. هیچ کس نمیداند که زمستان چه خیلی میبیاد. ممکن در تا مارتم دراز باشد این زمستان. تشکر. ببینید شما درباره جلب یعنی که نظری متخصصان یعنی که کارمندان شرکت برق تاجیک گفتید، من بار دیگر این نامه رسمی ما بود که با رئیس شرکت برق تاجیک نوشتیم ولی آنها در جواب رسمی به ما گفتن که آخری سال آنها جواب خواهند داد به این سالهای ما. جناب نرزیف، یک نکته که عثمانزاده گفتند در مسئله اینکه اهالی بیشتر شد، خانه های استقامتی هم خیلی زیاد شد از بلند آشانا، شما به این مسئله چی میگوید؟ یعنی که این هم سبب بوده میتواند؟ قسم زیادی خانه هایی که سالهای بعدی مثلا در خود یک شهر دوشنبه بنیاد شدن قریب خالی هستند، در آنجا مردم اقامت نمیکنند. خب آنهایی که مبلغ های زیاد دارن این خانه ها رو گرفتن و قریب 70% خانه هایی که امروز در شهر دوشنبه هستند در هر یک بنا در آنجا استفاده نیروی برق وجود ندارد. من همین خیلی تخمین میکنم. اما در سر آن است که وقتی که حکومت مثلا در دولت اجتماعی برای همه شرایط یخخیل فراد می‌بیارد، این برای مردم دردناک است. ببینید در زمان مثلا دوره جنگ دوم جهان راهبر دولت یوسف استالین در برابر همون مردم عادی میزیست و حرکت میکرد که زندگی او از زندگی مردم عادی فرق نداشته باشد. متاسفانه آنهایی که در شهر دوشنبه اقامت میکنند ما هم حالا با کمبودی روبرو نشدیم، از نیروی برق فراوان استفاده میبریم. ولی من باز دیگر میگم که در دولت اجتماعی باید مقامات رسمی برای همگان شرایط و امکانات یخخیل رو فراهم بیارد. ببینید برق تاجیک سال گذشته در همین شب و روز سبب محدودیت را به تعمیر دستگاه و زیر ایستگاه ها رفت داد و امسال هم عین همین حرف را تکرار کرد. تا کجا میشه به این تفسیر باور کرد؟ جناب عثمانزاده نظر شما خواهش میکنم. در اینجا سبب یک چیز است، متخصصین. وقتی که برق تاجیک از عهده کار نمیبراید باید که حکومت کشور متخصص را عوض کند. وقتی که در یک سال نمیتونند بعضی مثلا طلبات هایی که جامعه دارد مردم دارد قانع کردن نمیتوانند، یعنی این معنی آن دارد که ساختار باید که در یک شرط اصلاح کرده شود. جناب نرزیف، به نظر شما مقامات با مردم خود راست و آشکار بیان هستند و آیا نمیگویند که سبب واقعی کمبودی برق چی است در حالی که در 24 ساعت شبانه روز همگی 7 یا 8 ساعت برق به منطقه میدن؟ شما چی میگویید؟ من گمان میکنم که حکومت تاجیکستان واقعیت مثلا استحصال و فروش نیروی برق را آشکارا به مردم نمیگوید و شاید که این یکی از سبب‌های
اساسیش خود برق تاجیک با فساد گرفتار شدن باشد، یعنی برق تاجیک مبتلای فساد باشد. مادامی که چنین هست، من قبلا میدونم که بعضی دلیل ها بودن که اونهایی که در سطح راهبری برق تاجیک بودن خود به فساد مشغول بودن. اما حکومت باید که نظارت جدی از بالای استحصال و خرید و فروش برق داشته باشد. بعضی اسمانزاده گفتن که حکومت تاجیکستان رسما حکومت طالبان را اعتراف نمیکند و منطقا هم درست است که باید به طالبان نیروی برق فروخته نشود. برای چی؟ برای اینکه حکومت آنها را همچون یک نیروی راهبری کننده اعتراف نکرد و خوب میشد که همون نیروهایی که قبلا مثلا به افغانستان میداد در داخل مملکت یاد که مردم ما از آن اذیت نبینند. ببینید، ما این ادعا را هم شنیدیم که بعضی از شرکت و کارخانه ها که به شخصان دارا یا حلقه های نزدیک به رهبران کشور هستند پول استفاده از نیروی برق را نمی پردازند. تا کجا این گفته ها واقع دارند؟ جناب نرزیف به این سوال چی میگوید شما؟ من تا حد به همین واقعیت همین گفتارها راضی هستم و ببینید یکی از کلانترین استعمال کنندگان برق تاجیک این زواد آلومینی ترسوزاده است و در همه زواد از روی شنیده من فساد در سطح خیلی عالی تشکل یافته است. هر اون مسئولات هایی که استحصال میشن میان آنهایی که نزدیکیت به مقامات راهبری کننده دارن حل فصل می شود، یعنی به بودجه مملکت از آن کمتر فایده وارد می شود. مادامی که چنین باشد چه منطقی مثلا فعالیت خود همین زواد آلومینی ریگر است که وای اصلا یکی از استعمال کننده های اساسی ترینی برق تاجیک می باشد. تشکر. جناب اسمانزاده، شما به همین سوال و به نظر نرزیزاده راضی هستید؟ شما چی میگویید؟ البته بعض پهلوهای سخنان برادر درست هستند، اما باید به نظر بگیریم که فساد در همه جا هست. فساد خب این یک المنت است که ولی یکم دولت دنیا را تأخیر را مثلا نیست نکرده است و در دولت‌های پس و شوروی البته اینا کمتر ریشه های چقر دارند. در نگاه ما وجود داشتن همین بعضی سکتورهای خودجای خلق که از آنها تامین اجتماعیات مردم است، هستی مردم است، روزگار مردم است، باید صفر در دست دولت باشد. و ساختارهای مربوطه اینا در یک سال باید منتظم هر سال باید بسیار جدی تفتیش کنند. و البته دیگر کارمندان اونا را چی معاش میده چی کار میکند، لیکن از بس که اول این شرکت برق تاجیک زیرتوبه وزارت انرژتیک بود، چون امروز در وزارت انرژتیک وارد میشود مثلا دیگر آخر کار نمیابید. ببینید، شما رئیس حزب دموکراتی تاجیکستان جناب اسمانزاده، اگر شما مسئول کشور یا مسئول همین شرکت برق تاجیک می بودید، راه حل را چگونه می دیدید؟ این گونه یک راه مشخص داشتید؟ باید این صفر باید روشن برای مردم باشه. یک دیگر اینکه این کارخانه عموما تمام وجودش باید دولتی باشد و در اونجا متخصصان وطنی را بیشتر بگیریم. دیگر این اکسفورد و گاروارد و اونا را یا بمونیم رفته همونجا انگلیس کار کنن، امریکا با همونجا با اونا متخصص بچه‌های همونجا هم. در ما شخصان در کار است که منتالیتی همین تاجیکستان بدوند، مشکلات مردم بدوند، خب پیامدها را بدوند، خب گیوگرافی همین تاجیکستان خوبتر، سیاست دیگرش بدوند، بعد در همین وزارت ها کار کنن که خب پهلوهای غیر چشمدوش پیش اومدها را ببینن پیشکی یک کاری را حل کنند. شما به سوال ما پاسخ ندادید، یعنی که اگر شما مسئول شرکت برق تاجیک می بودید چگونه راه حل رو پیدا میکردید و در میان میگذاشتید؟ اول تامین تمام مردم تاجیکستان در 12 ماه به نقشه باید گرفته بشود. هم ذخیره های آب باید به نظر گرفته شود، هم ذخیره های مثلا چقدر امکانیت های تولید انرژی باید به نظر گرفته شود و باید دیده شود که مثلا در تمام شهر ناحیه‌ها چقدر احتمالیت استفاده برق دارند.
طلبات چقدر است. یعنی تأمین طلبات برای 12 ماه باید به نقشه گرفته شود. من نمیدونم در مثلا وزارت انرژتیک چه تحلیل است و چه به نقشه گیری است. تشکر. جناب نرزیف، شما چی میگویید؟ اگر شما همین سوال ما میدادیم، شما چگونه پاسخ میدادید؟ مرحبا. حزب سوسیالیستی تاجیکستان در این موضوع نقطه نظری خودش را داشت. ما نه اینکه فقط برای تشکل یافتن یا بنیاد نیروگاه‌های برقی کلان و حجم، بلکه برای بنیاد نیروگاه‌های خرد آبی سهم می‌ورزیدیم. من باید اقرار شوم که ما یک مسئله بنیاد نیروگاه‌های برقی شروع کننده آب را یک مدت مسئله گذاری کردیم در سطح اکادمی علم‌های جمهوری تاجیکستان، ولی این پیشنهاد از جانب البته رهبریت اکادمی خوب پذیرفته شد. وقتی که آن کس به حکومت برو بودند، حکومت گفته است که وقتی که نیروگاه‌های برقی آبی خرد شنا کننده ساخته می شود، ما با کی برق خود را می فروشیم. یعنی همین یک بهانه صفر سنی به اساس آنها پیش آوردند. یکشن ذخیره های دیگر انرژتیکی هستند، مثلا بنیاد نیروگاه های برقی آفتابی، بنیاد نیروگاه های برقی بادی میگویند یا که شمالی میگویند. باید که از همه این نیروگاه ها ما توانیم استفاده برده توانیم. البته همه پرقدرت‌ترین نیروگاه های برقی آبی هستند، لیکن امکانات های دیگری هست که این پرابلم را تا حد حل و فصل میکنند. مثلا ما گفتیم که نیروگاه های برقی شروع کننده آبی یک وقت در انستیتوت پلیتکنیکی یک گروه اصولان با بنیاد همین نیروگاه های برقی خود توجه داری کردند، ولی کمبودی اساسی از آن عبارت بود که آنها میتود حمایه از سیل دیگر حوادث‌های طبیعی رو به نظر اعتبار نگرفته بودند. تشکر. ببینید، حالا که برنامه‌مون به پایان میرسد و در حال به پایان رسیدن است، نظر شما رو خیلی کوتاه و فشرده میخوام بپرسم که به صورت عموم نظرتون چه از راه حل این مسئله چی بوده میتواند؟ جناب عثمان زاده از شما خواهش میکنم. جناب نظری بسیار یک اشاره خوب کردند. ما اون امکانیت هایی که در تاجیکستان داریم متاسفانه در طول 30 سال هم پرزیدنت در پیام هایش تاکید میکند، هم با واسطه شبکه‌های اجتماعی میبینیم، هم عالما مثلا مقاله ها مینویسند. من نمیدونم برای چین وزارت انرژتیک وزیر ساختار او همین امکانیت ها را استفاده کردن نمیخواهد. در اینجا یک گپ است، نمیتواند نه، ما مثلا شبهه داریم که نمیخواهد، وگرنه همین آفتاب، شمال، مثلا اینقدر کانال و اینقدر دایره های دیگری داریم، برای چی از اون استفاده نمیکنن؟ مثلا یک شخص به من شکایت کرد که در کوهستان میخواست که یک از دایره‌ای که 12 همون پایان بفروید یک قسمه دکه کند و با همین همون دیه را تامین کند. خب اینقدر مشکلات اجازت نامدهی. تشکر. جناب نرزیف، نظری شما چی میگید؟ خیلی کوتاه خواهش میکنم. به نظر من برای اون که مثلا این پرابلم ها راه حل خودش را یابد، پیش از همه در مملکت ما باید که اصلاحات کنستیتوسیونی گذارانیم و ضمن همه اصلاحات باید انتخاب تمام شاخه های حاکمیت دولتی را به ذمه خود مردم گذاریم. یعنی حاکمیت هم اجرایی، هم حاکمیت قانونگذار و هم حاکمیت سودی. تا آن زمانی که این نهادها از جانب مثلا رهبریت تعیین می شود، آنها در نزد مردم یا خیلی مسئولیت را حس نمی کنند. وقتی که آنها را مردم انتخاب می کند، آنها به شک مسئولیت را چکار می کنند؟ حس می کنند، درک می کنند. یعنی به طور عموم اگر ما گوییم تا اون که ما در مملکت اصلاحات کنستیتوسیونی نگذاریم، این پرابلم ها ادامه می یابند. تشکر. و به اینجا به آخر برنامه میرسیم و اینجا برنامه گپ آزاد بود. در مهمانی ما سید جعفر عثمانوف وکیل پارلمان، رئیس حزب دموکرات، و میرحسین نرزیف محقق پژوهشگاه فیزیکا و رئیس جنایی حزب سوسیالیستی تاجیکستان مهمان ما بودند. خوشحال میشویم اگر بینندگان عزیز نظر و اندیشه‌های خود را درباره این برنامه بنویسید. تا دیدار در برنامه دیگر و من میرزا نبی خالقزاد بودم که برنامه را پیش میبردم. خدا نگهدار شما.